چه موادی به آفروهام بزنم که در این حال که راحت تار میشه دیگه وز نشه؟ اصلا از چه مویی برای ساخت آفرو استفاده کنم یا چقدر مو برای یک سر کافیه؟ اصلا برای اینکه یه فر قشنگ و طبیعی و نچرال داشته باشم موهام رو داره چه وسیله‌ای بپیچم یا با چه وسیله‌ای آفرومو درست بکنم؟ تو این ویدیو همراه من باش تا جواب تک تک سوالاتت راجع به آفرو رو دریافت کنی. میدونم این سوالات خیلی از شما هاست، چون همه شماها ساخت آفرو رو بلدید، اما نه آفرویی که جرأت کنید روی سر مشتری نصبش کنید. تو این ویدیو تصمیم گرفتم تمام نکات ساخت آفرو رو بهتون آموزش بدم. آفرویی که به راحتی قابل تار کردن باشه و بتونید روی سر مشتری نصبش بکنید، همینطور از فروش آفروهاتون کسب درآمد داشته باشین. پس تا انتهای ویدیو در کنار من باش تا تمام تکنیک‌های ساخت آفروی نچرال رو یاد بگیرید. خب قبل از اینکه بریم با هم روش ساخت آفرو رو یاد بگیریم، میخوام بهتون ویژگی‌های یک آفرو با کیفیت رو بگم تا شما سعی کنید اون آفرویی که میسازید این ویژگی‌ها رو داشته باشه و یا حداقل یک مقدار به این معیارها نزدیک باشه. ببینید، اولین مشخصه یک آفرو با کیفیت اینه که اصلاً در ظاهر کار موها وز نباشه. یعنی موها کاملاً نرم باشه و روی هم خوابیده باشه و اصلاً شما نبینید که تار از توی آفرو بیرون زده یا خیلی کثیفه. این بزرگترین مشخصه یک آفروه و شما زمانی که در ظاهر یک آفرو رو میبینید باید این ویژگی رو توش ببینید و اولین ویژگی هست که باید بهش دقت کنید. پس حواستون باشه تارهای آفرو باید کاملا روی همدیگه خوابیده باشه و یک ظاهر تمیز و طبیعی داشته باشید. دومین مشخصه یک آفرو خوب و با کیفیت اینه که آفروتون به راحتی تار بشه. یعنی شما زمانی که دستتون رو میبرید لای تارهای آفرو بتونید اون تارها رو از هم باز کنید، عین موهای طبیعی و موها اصلاً به هم چسبیده نباشه. حالا شاید شما به من بگید خیلی از آفروها توی بازار هست که مواد خورده و به هم چسبیده، اون آفروها رو تهیه نکنیم؟ نه، اصلا اون آفروها رو تهیه نکنید. چرا؟ ببینید، اون آفروها علاوه بر این که حالا اون ظاهر طبیعی که ما میخوایم رو نداره و خیلی مصنوعیه روی سر، موقع نصب باعث آسیب به موهای مشتری میشه. چرا؟ چون یه قسمت‌هایی از سر هست که موهاش نازک‌تره و ما نیاز داریم که حجم کمتری از موها رو استفاده کنیم. حالا اگه ما نتونیم آفرو رو تار کنیم و مجبور باشیم همون دسته‌های ضخیم رو روی سر نصب کنیم، باعث میشه به اون قسمت از ریشه موها فشار وارد بشه و باعث ریزش موهای مشتری شه. مثلا کجای سر، قسمت شقیقه ها و جلوی سر معمولاً موها تار نازکه و کم پشت‌تره. حالا اونجا شما باید حجم موها رو کمتر کنید. پس اگر نتونید این کار رو انجام بدید باعث آسیب به موهای مشتری میشید. علاوه بر اون، هر چقدر حجم موها موقع گره زدن بیشتر باشه، اون گره ها شل میشه، زودتر باز میشه و شل میشه. پس ماندگاری آفروتون هم پایین میاد. پس حتما آفرو باید این ویژگی رو داشته باشه که قابل تار شدن باشه و آفرویی که من بهتون آموزش میدم این قابلیت رو داره. نکته بعدی این که آفرو نباید سنگین باشه. آفرو باید سبک و حالت طبیعی داشته باشه. چجوری ممکنه یه آفرو سنگین بشه؟ زمانی که شما از مواد بیش از حد روی حالا اون آفرو استفاده بکنید، باعث میشه که اون آفرو وزنش زیاد بشه. و یا از مواد سنگین و اشتباه استفاده کنید. مثلا از واکس بیاید استفاده کنید. خب واکس سنگینه. زمانی که شما از واکس استفاده میکنید باعث میشه تارهای آفرو سنگین بشه و باعث آسیب به موهای مشتری میشه. یعنی شما زمانی که اون موها رو روی سر مشتری نصب میکنید، خب به موهای مشتری فشار میاد به خاطر اینکه وزن این موها زیاد شده. پس دقت کنید، به موهاتون باید درست مواد بزنید و به اندازه مواد بزنید که موها سنگین نشه. حالا چه اگر قراره خودتون از این آفروها استفاده کنید و چه قراره این آفروها رو بفروشید. پس حواستون به این نکته باشه. نکته بعدی این که آفرو باید ماندگاری بالا داشته باشه. اما لزوما منظورم این نیستش که فرهای مو به مرور بازشه. نه، کلاً میزان مدت نگهداری اون مو روی سر باید بالا بره. یعنی دیرتر وز بشه، دیرتر خراب بشه، ریزش نداشته باشه و در آخر که فرهاش هم باز نشه.
حالا که با تمام نکات و ویژگی‌های آفرو با کیفیت آشنا شدی، در ادامه ویدیو همراه من باش که بریم با هم یه آفرو با کیفیت و خوب با تمام این ویژگی‌ها رو درست کنیم. بریم که با هم با وسایل ساخت آفرو آشنا بشیم. اولین و مهمترین وسیله، حتی من میگم مهمتر از مو، ترازوی گرمکشه. شما برای ساخت آفروهاتون باید ترازوی گرمکش داشته باشید. حالا مدلش و اینا فرقی نمیکنه، فقط صفحه‌اش بزرگ باشه یک مقدار که شما بتونید یه سبدی، کاسه‌ای، چیزی روش بذارید و موهاتون رو وزن کشی بکنید. چون حالا اگه این سبد نباشه یه مقدار سخته موها رو این رو قرار بدید. یا اینکه میتونید از ترازوهای کاسه دار استفاده کنید. مورد بعدی بچه‌ها موه. موهایی که میگیرید حتما باید موهای نیم پوش باشه، یعنی رد ویو نداشته باشه یا خیلی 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 رد ویو کمی داشته باشه. به هیچ وجه از موهای تمام پوش یا این موهایی که یه مقدار حالت پلاستیکی و براق داره اصلا نباید استفاده کنید. اون موهای پلاستیکی که خب خیلی سنگین و غیر طبیعیه. موهای تمام پوش هم اصلا آفروتون رو خوب نمیکنه. موهای تمام پوش و موهای حالت پفکی که خیلی رد ویو روش زیاده، اونا رو میگم. اصلا نباید اون موها رو تهیه کنید. ترجیحاً موهاتون از برند MT یا پرامیس باشه. این دوتا برندیه که خب من تجربهش کردم، استفاده کردم ازش و از کیفیتش راضی بودم. خب برای کاور کردن یک سر به حداقل 280-90 تا 340-50 گرم مو احتیاج دارین. حالا من به بچه‌ها معمولاً پیشنهاد میدم، چون آفروها رو معمولاً بسته‌های 100 گرمی میفروشن، من بهتون پیشنهاد میدم مثلا 3 تا بسته 100 گرمی رو حداقل داشته باشید. پس شما حداقل 3 بسته 100 گرمی برای یک سر به صورت طبیعی باید تهیه بکنید. اگر خودتون دارین درست میکنید، خب چون آفرو بچه‌ها باید پایینش کم پشت‌تر از بالاش باشه. این حالت آفرو رو خیلی قشنگ‌تر میکنه. اگر یک دست باشه حالت شیر مانندی میشه. شما بعد از اینم که آفرو رو نصب کنید، حتی اگر یک دست بود، ما میگیم که پایینش رو یک مقدار پیتاژ کنید و دور بریزید. حالا برای اینکه اگر خودتون دارین درست میکنین دور ریز موهاتون کمتر بشه، بهتون پیشنهاد میدم از تکنیک دگرده‌ای که آموزشش رو قبلا گذاشتم، حالا من لینکش رو اینجا میذارم. بعد از اینکه ویدیو رو دیدید حتما یه سر به اون ویدیو هم بزنید. حتما از تکنیک دگرده استفاده کنید که حجم بالا بیشتر از حجم پایین باشه. حالا علاوه بر این که کاور کارتون خیلی بالاتر میره، حالت طبیعی تر و قشنگ تری رو داره. خب اینم از مو و توضیحاتی که تا اینجا باید راجع به مو میدادم. اگر نکته دیگه‌ای به ذهنم برسه حتما موقع ساخت آفرو بهتون میگم. خب 3 تا وسیله مهم که باز موقع ساخت آفرو حتما باید داشته باشید: قیچی، کانوا و برس. چرا میگم کانوا؟ بچه‌ها کانوا به خاطر ضخامتی که داره خیلی خوبه. خب توی مو گم نمیشه و شما راحت میتونید بعداً پیداش کنید، پارش کنید. خب خیلی راحت تر کارتون نسبت به این نخای معمولی که حالا میان همکارا برای بستن آفرو استفاده میکنن. من پیشنهادم کانواه. خب قیچی که خب برای قیچی کردن سر و ته کار ما معمولاً ازش استفاده میکنیم. برس هم لازمتون میشه، حتما برس کنار دستتون باشه. قبل از پیچیدن حتما باید موها رو برس کشی بکنید. اما بریم سراغ وسیله بعدی. وسیله بعدی بچه‌ها چیزیه که شما باید موهاتون رو دورش بپیچید. حالا من قبل از این که بخوام توضیح بدم یه نکته رو اینجا بهتون بگم. ببینید آفروها تنوع خیلی بالایی دارن. اما ما 3 مدل آفرو داریم که مشتری‌ها معمولا سراغ اون 3 مدل میرن. یعنی مدل‌های دیگر رو من خیلی ندیدم که بخوان روی سرشون تست بکنن یا نگهداری ازش بکنن. معمولا به حالت ژورنالی ازش استفاده میکنن یا مدل میشن، اونا رو سرشون نصب میکنن و بعدم باز میکنن. یعنی آفرویی که مشتری بخواد روی سرش نگه داره آفروی نچراله، آفروی اس و آفروی سیم تلفنیه. این 3 مدل آفروهایی هستن که مشتری پسند هستن و شما اگر میخواین کسب درآمد بکنید باید این 3 مدل آفرو رو بلد باشین. حالا اگر بعداً شما پیجی زدید و خواستین نمونه کار بذارید و مهارتتون رو نشون بدین، میتونید از آفروهای دیگه هم توی پیجتون نمونه بذارید. اما حالا برای هر کدوم از اونها، از این 3 مدل آفرویی که حالا خودم بهتون گفتم، یعنی اس و سیم تلفنی و نچرال، ما از یه وسیله استفاده میکنیم که حالا الان قصدم اینه که بهتون آفروی نچرال رو آموزش بدم. برای آفروی نچرال من از شلنگ تصفیه آب استفاده میکنم. از شلنگ کولر هم میتونید استفاده کنید. تقریبا ضخامتش
اندازه این شلنگ بزرگه منه. دیگه چیز دیگه ای نیستش راجع به وسیله، ولی دقت کنید وسیله‌ای که میگیرین یه نکته خیلی مهم یادم نرفته، خیلی کوتاه نگیرید بچه‌ها، حداقل نیم متر بلکه یه مقدار بیشتر 60 سانت طول شلنگتون باشه که اگر خواستید آفروتون رو با قد بلند هم درست بکنید به مشکل نخورین، وسط کار نبینید شلنگتون کوتاهه، شلنگای خیلی کوتاه تهیه نکنید. سعی کنید یک مقدار شلنگتون رو بزرگتر بگیرید، بلندتر بگیرید که به مشکل نخورید. پس اینم از وسیله برای پیچیدن. دقت کنید برای آفرو سیم تلفنی و آفرو اس من بعداً ویدیو میسازم و نکات اون آفروها رو جداگانه بهتون میگم، چون هر کدومش نکته های خیلی زیادی داره که باید بدونید. الان این ویدیو فقط آفروی نچرال رو من بهتون توضیح میدم، اونم یک سبک از آفروی نچرال. یعنی برای درست کردن آفروی نچرال شما میتونید از روش‌های مختلفی استفاده کنید، اما الان من یکی از روش‌های آفروی نچرال رو اینجا بهتون آموزش میدم. و اما بریم سراغ وسیله بعدی که میدونم خیلیاتون منتظرش بودین، این که ما چه موادی به موهای الیاف بزنیم که اون کیفیت عالی رو به ما بده. اما قبل از این که بخوام راجع به مواد بهتون توضیح بدم، اگر تا اینجای ویدیو این آموزش رو دیدی و ازش لذت بردی و ازش استفاده خواهی کرد، خوشحال میشم با لایکی که زیر ویدیو میزنی از کانالم حمایت کنی. مرسی از این که همراه هم هستی. اما مواد، ببینید بچه‌ها، من خیلی از مواد رو امتحان کردم و اون نتیجه‌ای که می‌خواستم رو فقط تونستم با کرم مو بگیرم. یعنی حالا این کرم موی من رو ببینید ریواژنه. ببینید بچه‌ها، ببینید من فقط با کرم مو نتیجه‌ای که می‌خواستم رو گرفتم و ژل واکس رو اصلاً بهتون پیشنهاد نمیدم، چون دقیقاً همون چیزایی که بهتون گفتم یا ویژگی‌هایی که بهتون گفتم یک آفرو نباید داشته باشه با ژل واکس میگرفت. اگر شما ژل واکس کم بزنید که خب ژل واکس حلالش آبه و توی آب حل میشه و عملاً موهاتون بعد از اینکه خشک بشه وز میشه. خب این موهایی که از همون میاد شما همین جوری میذارید تا رو هوا خشک بشه، چه جوری میشه؟ وز میشه. باید حتما یه براشینگش کنید، یه سرم کریستالی چیزی به موهاتون بزنید. دقیقاً همون حالت رو میگیره. اگر هم زیاد بزنید و تو اون مدتی که تو آب جوش هست حل نشه، موها به هم میچسبه، چون ژل واکس حالت چسبنده داره و اذیتتون میکنه. اما کرم مو این حالت رو نداره، چون به خاطر اون چربی که داره خیلی تو آب کامل حل نمیشه. شاید یک مقدارش حل شه تو آب بره، اما باز هم روی مو میمونه و همون کرمی که روی مو هست جلوی وز شدن مو رو میگیره و راحت میتونید موها رو تار تار بکنید. پس تنها وسیله‌ای که بهتون پیشنهاد میدم برای ساخت آفرو ازش استفاده کنید کرم موه. حالا من قبل از اینکه شروع کنم به توضیح دادن ساخت آفرو، یه سری توضیحات راجع به این ترازوهای گرمکش که وسیله کارمونه بهتون بگم که بعداً گیج نشید. زمانی که شما ترازو رو روشن میکنید یه نماد 0 اینجا به ما نشون میده. حالا گاهی وقتا اینجوری 2 تا 0، گاهی 1 0. شما باید روی 1 0 بذارید. 2 0 اونس رو به ما نشون میده، 1 0 گرم رو. ببینید اینجا من 2 تا علامت دارم، یکی نوشته G، یکی OZ اونسه، G گرمه. خب شما باید روی گرم بذاریدش. الان مال من 1 0 یعنی گرمه. بعد شما باید این وسیلتون رو، حالا اون کاسه یا ظرفی که میخواین باهاش موها رو وزن کنید رو بذارید، وزن اون ظرفتون رو نشون میده. برای اینکه با ظرف ترازوی من 0 بشه روی این گزینه تیر میزنم و 0 میشه. الان با وزن این ظرف من حساب میکنه. ببینید الان وردارم میشه -231 گرم. وقتی بذارمش 0 رو به من نشون میده. حالا من کل موهام رو یک بار برای اینکه وزنش رو به شما نشون بدم میذارم. حالا 1 گرم 2 گرم خیلی برای من مهم نیست، ولی حدودی ببینیم چند گرمه. ببینید 290 300 گرمه. میبینید؟ ببینید 300 گرمه. حالا میاد به 299 و 300. الان فکر میکنم روی 300 گرم وایساده. پس کل موهای من 300 گرمه. درست؟ حالا
شما میاین چی کار میکنید؟ حجم موهایی که میخواین باهاش کار کنید رو یک مقدار کم میکنید. ببینید من موهام رو 2 دسته کردم. حجم موهایی که میخواستم کار کنم رو کم کردم. حالا این حجم کمتر موهام رو میام دسته دسته میکنم با وزنهای 5 گرم یا 10 گرمی. من خودم با 5 گرمی بیشتر موافقم، چون خیلی راحت تر میتونم هم مواد زنیش رو انجام بدم، هم بعداً اگه بخوام تارتارش کنم خب وزن دسته هم کمتره و راحت تر هستن. اما شما اگر عجله دارین میتونین 10 گرم این کار انجام بدین، فرقی نمیکنه. من با دسته های 5 گرمی شروع میکنم جدا کردن، روی ترازو میذارم و وزنش میکنم. خب فقط من اینجا از یه کاسه کوچیکتر کمک میگیرم و این سمتی میذارم ترازو رو که خودمم بتونم ببینم. دوباره ترازومو 0 میکنم که با وزن این کاسه ترازوی من 0 بشه. چرا گفتم حجم موهاتون رو کم کنید؟ بچه‌ها هیچ وقت از اون دسته زیادتون شروع نکنید دسته های کم کم جدا کردن، چون کل موهاتون ممکنه تو هم گره بخوره. همیشه دسته هاتون رو حجمش رو کم کنید. حالا ببینید من یه مقدار مو جدا کردم، میذارم داخل کاسه، شد 4 گرم. یه کوچولوی دیگه بهش اضافه میکنم که بشه 5 گرم. ببینید اینو میذارم توی ظرفم. بله 5 گرم. دیدید؟ امیدوارم مشخص باشه این عدد 5 اینجا مشخص باشه. خب حالا من این دوتا رو کنار هم دیگه میذارم و میذارمش اینجا روی میزم. خب میام تعداد 10 تا، ببینید 10 تا از این 5 گرمی ها رو کنار هم دیگه قرار میدم. خب بچه‌ها من این 10 تا دستم رو آماده کردم. ببینید یه مقدار بیارم پایین قشنگ تو دوربین باشه. ببینید این 10 تا دسته منه که آماده است برای فر کردن. اما قبلش گفتم یه نکته بهتون بگم. چون داشتم این موها رو از هم باز می‌کردم به یه مسئله‌ای برخوردم. اگر شما از موی یک دست استفاده می‌کنید که خب هیچی، دور ریزتون خیلی کمه. اما اگر مثل من موهاتون رو یک مقدار کوتاه کردین، یعنی دگرده‌ای که خودم آموزش دادم، یه مقدار کوتاه کردید به بالای کارتون اضافه کردین، اگر موها رو درست از بالا محکم توی دستتون نگیرید احتمال دور ریزتون زیاد میشه. یه مقدار از این موها ممکنه در بیاد. اگر دارید آفروها رو برای فروش به آنلاین شاپ یا حالا مغازه یا جایی آماده میکنید یا میخواین به خود مشتریتون بفروشین، اون مقدار اولیتون رو یه 5 گرم 10 گرم بیشتر در نظر بگیرید. یعنی اگر مثلا 300 گرم میخواین مو داشته باشین 305 گرم 310 گرم مو آماده کنید. این دسته هاتون رو مثلا به جای 5 گرم یکی در میون 6 گرم در نظر بگیرید که در آخر شما به اون نتیجه‌ای که میخواین برسین و اون 300 گرم رو خالص بتونید تحویل مشتریتون بدید. اما اگر خودتون برای خودتون دارین آفرو درست میکنید، نه هیچ اشکالی نداره، چون خب خودتون درست کردین. بعد اگه کم بیاد یا مشکلی باشه خودتون بعدا میتونید اون مشکل رو رفع کنید. اما زمانی که دارین میفروشین سعی کنید که این اصول رو رعایت کنید، یه مقدار بیشتر به ازای دور ریزتون داشته باشید. اما بریم برای آماده کردن موها برای پیچیدن. من از کرم مو گفتم استفاده میکنم. ببینید قبل از اینکه این مو پیچیده بشه حتما باید برس کشی بشه. قبل از اینکه اصلا کرم بخوره باید برس کشی بشه. پس من برسم رو برمیدارم. ببینید حالا من تو دوربین میگیرم که مشخص باشه. قشنگ تمام گره های داخل مو باز میشه. حالا من یه مقدار کرمو ببینید بین انگشتام باز میکنم که خیلی حجم زیاد کرمو به مو نزنم. ببینید قشنگ روی مو میکشم. میبینید خیلی من یه حجم خیلی زیاد کرم استفاده نمی کنم. یه مقدار کرم دور دستم میپیچم، این بالا رو که نزده بودم قشنگ میزنم و بقیهش رو میارم پایین. یه نکته‌ای که توی کرم زدنتون دقت کنید، ببینید حجم کرمتون طوری باشه که یه مقدار مثلا سفیدی روی موهاتون نمونه. خب یعنی کرم رو کامل روی مو پخش کنید.
بعد از اینکه کرم هم زدید مجدد برس کشی رو انجام میدین. چرا؟ این برس کشی کمک میکنه که کامل کرمتون به اون لایه‌های داخلی مو هم برسه. خب پس به این شکل شما باید کل این 10 تا دسته رو کرم بزنید بهش و آماده پیچیدن بکنید. خب ببینید دختران، من الان 10 تا دسته رو کرم زدم کامل. حالا اینجا دست خودتونه، میتونید این رو 2 تا دسته 5 تایی کنید یا یه دسته 10 تایی، که باز من پیشنهادم همون 2 تا دسته 5 تاییه که فرتون قشنگتر بشه. هر چقدر بیاین حجم موهای زیادی رو بذارید خیلی روی این سبک از پیچیدن جالب نمیشه، توی این سبک از پیچیدن که دارم الان بهتون آموزش میدم. پس سعی کنید که دسته هاتون رو یه مقدار کمتر بذارید. من پیشنهادم همون 2 تا 5 تاییه. اون 5 تا دسته‌ای که میخوام بپیچم رو دقیقاً از وسط، یعنی هی پایینش رو اندازه میگیرم، سعی میکنم آمبره هام توی یک سطح باشه. نگاه کنید دقیقاً یک جا تموم شه، یکی بالا یکی پایین نباشه. اینا خیلی مهمه اگر دارید با موهای آمبره کار میکنید. اگر موهاتون معمولیه که خب هیچی. خب نگاه کنید الان اینجا رو، یکی از آمبره هام چقدر اومده پایین. قشنگ میچرخونم کارو. آمبره خیلی مهمه، خیلی دقت خاصی میخواد. دوباره آمبره هامو توی یک خط میارم و از بالا میخوام به این یکی دسته اضافهش کنم. حالا چجوری اضافه میکنم؟ من کاموام رو از دور این دسته رد میکنم و 2 دور میچرخونم. نگاه کنید، بذارید من یکی رو بذارم پایین. ببینید روش پیچیدن رو نگاه کنید. کاموام رو میندازم وسط کار. خب اینو 2 دور میچرخونم همینجوری معمولی. خب ببینید کاموا هم وسط. کامل رو موهام دست میکشم که وز نباشه. حالا این دسته بعدی رو میام میذارم دقیقاً از وسط روی این دسته. خب دوباره یکی از کامواهام رو، حالا فرقی نمیکنه کدوم، 2 دور میپیچونم. ببینید با این روش پیچیدن این موها در عین حال که به هم متصلن اما با یک کاموا بینشون فاصله است و بعداً جدا کردنشون خیلی راحت تر میشه. خب حالا میرم سراغ کاموای بعدی، موی بعدی. ببینید دوباره موهام رو میارم از وسط، دقت میکنم که کامل وسط باشه و میذارمش روی کاموای قبلی و میچرخونم. ببینید 2 دور چرخوندم. تا الان من 3 تا رو گذاشتم. خب حالا 4 رومی دقیقاً از وسط میذارم اینجا. حالا این یکی کاموا رو میچرخونم چون اون یکی دیگه قدش خیلی کوتاه. 2 دور میچرخونم. اوکی. و 5می دوباره از وسط میذارمش اینجا و میچرخونم. خب وقتی که قشنگ 5 تا کاموام رو کنار هم قرار دادم، با ادامه این 2 تا کاموا یه گره میزنم، فقط در حد این که این کار دیگه باز نشه. یه گره دیگه که کارم محکم شه و این میشه نحوه پیچیدن آفرو. ببینید دخترها، من الان به اندازه 100 گرم یعنی 4 تا بسته 250 گرمی رو آماده کردم که هر کدومم 5 گرم با کاموا از هم جدا شده. فقط 2 تا نکته مهم داره. حالا قبل از اینکه این 2 تا نکته رو بگم، اگر تا اینجای ویدیو از این آموزش لذت بردی و ازش استفاده خواهی کرد، خوشحال میشم با لایکی که زیر پستم میزنی از کانالم حمایت کنی. اما اون 2 تا نکته مهمی که باید بهتون بگم، یک این که بچه‌ها خوب کرم بزنید، خصوصا نوک موها رو کرم بزنید، برس کشی بکنید که بعداً موقع پیچیدن کارتون وز نشه. و اگر احیانا موقعی که دارید دسته‌بندی میکنید کارتون یه مقدار وز شد و موهاتون هم دیگه رفت، سعی کنید با دستتون
اون یه دونه دسته رو جدا کنید و مرتب کنید، چون اگر کرم خوب زده باشید دسته ها راحت ببینید از هم جدا میشه. پس همون یه دونه دسته رو دست میکشید و مرتب میکنید. کل دسته رو سعی کنید برس نکشید، چون این موها میره توی همدیگه و بعداً موقع باز کردن یه مقدار اذیتتون میکنه. پس این دوتا نکته رو خیلی بهش دقت کنید و حواستون باشه. حالا بریم برای پیچیدنش. خب ببینید برای پیچیدن شما به 2 کانوا احتیاج دارید. یکی برای سر، یکی هم برای انتهاش که میخواید فیکسش کنید. پس من 2 کانوا جدا میکنم. خب این 2 کانوا رو کنار میذارم آماده. یکی از دسته هام رو برمیدارم و شلنگی که میخوام دورش بپیچم که من از شلنگ سایز بزرگم دارم استفاده میکنم. حالا ببینید موها رو میذارم قسمت بالای شلنگ کامل از وسط و با یکی از کانواها محکم دورش میپیچم. دقت کنید باید محکم بپیچین. اگر شل بپیچید این کانوا بعد باز میشه و یا اینکه موقع پیچیدن مو این کانوا میپیچه، موهاتون میپیچه و کارتون هر چقدر از پایین میپیچید از بالا هم میپیچه باز میشه. سعی کنید خیلی هم اینو پایین نیاین، به اندازه 1 سانتی جا برای نصب بذارید و بپیچید. خب محکم باید بپیچید. ببینید کانوا رو محکم دور این مو میچرخونن. خب بعد گره میزنم. خب این میشه ابتدای کارم. حالا من این کانواهای بلند رو ببرم. برای پیچیدن نگاه کنید من بالای موها رو محکم نگه میدارم تو دستم، بقیه موها رو تو مشتم میگیرم و مچم رو میچرخونم به طوری که این موها 1 دور خودش پیچیده بشه، 1 دور شلنگ. من موها رو میگیرم، مچم رو میچرخونم سمت خودم و در خلاف جهت دور شلنگ. میبینید؟ حالا هر جا نیاز داشتم پایین موها رو میگیرم، دوباره کارم رو تکرار میکنم. اوایلش چون یه مقدار قد موهاتون بلنده ممکنه کارتون سخت باشه، ولی هر چقدر که بیاین پایین تر راحت تر. هر جا دیدید وز شده باز میکنید، دست میکشید، دوباره و این کار رو تا نوک مو تکرار میکنم. ببینید به همین راحتی تا انتهای کار میام. تا نوک شلنگ. حالا من بهتون گفتم شلنگتون خیلی کوتاه نباشه. اگر من یه کوچولو موهام بلندتر بود از شلنگ بیرون میزد. من این شلنگ رو اندازه فرایی که خودم درست میکنم بریدم. اما شما یه 10-15 سانت بلندتر باشه، یعنی حدود 60 سانت شلنگتون باشه که هر چقدر موهاتون بلند بود به مشکل نخورید. و بعد با اون کانوای اصلیم میام و پایین موها رو محکم میبندم. ببینید برای اینکه فرتون حالت طبیعی‌تر و قشنگتری داشته باشه به نظر من، حالا میتونید مثل من الان یه اندازه بیاین پایین. حالا اینجاها چون حجم موها کمتر شده یه مقدار فاصله بیشتره، ولی تقریبا 1 اندازه است. حالا شما میتونید برای اینکه کارتون بامزه تر شه بالا رو یه مقدار فشرده تر بپیچید. خب بعد هر چقدر که میاد به سمت پایین این فر بازتر شه که کارتون بامزه تر شه. ببینید یه همچین حالتی میگیره. یعنی بالای کارتون فرا بسته تره، هر چقدر که میاد پایین مو فرتون بازتر میشه. اونا دیگه سلیقه خودتونه که دوست دارین چجوری باشه. میتونید کلشو ریز بپیچید، به هم نزدیک بپیچید و اینا دیگه دست خودتونه. خب
من میرم ستای بعدی رو هم میپیچم و میایم که بذاریمش تو آب جوش و نتیجه رو با هم ببینیم. خب ببینید من 4 تا دستم رو آماده کردم. حالا یه ظرف رو میارم، فرقی نمیکنه ظرفی که میخوام موهام رو داخلش بذارم. 2 تا دستمالم داشته باشید کنار دستتون. دستمالی که خوب آب رو به خودش بگیره و آب جمع کن باشه به نوعی. خب من رو این سمت موها آب جوشم رو میریزم. سعی میکنم روی تمام قسمت‌های مو رو آب جوش بگیره. خب میذارم حالا حدود 1 دقیقه این موها تو آب جوش بمونه. بعد از این که هر دو طرف مو قشنگ 1 دقیقه داخل آب جوش موند، حالا درش میارم برای اون دستمالی که گفتم آب رو به خودش جذب کنه قرار میدم. موها رو گذاشتم روی 1 دستمال، اجازه میدم که خنک بشه و تا وقتی که خنک نشده اصلاً نباید آفروهاتون رو باز کنید، چون فرش خراب میشه و اون حالتی که گرفته رو از دست میده. پس کامل میذارید خنک بشه و اینکه اصلاً فشارش نمیدید، با دستمال سعی نمیکنید زودتر خشکش کنید، خنکش کنید، اجازه بدید خودش خشک بشه و خنک بشه. من الان میخوام اولین دسته رو باز کنم، گره بالای کارم قیچی میزنم، همینطور گره پایین رو تا اینا باز شه. خب همیشه موهاتون رو از قسمت بالا باز کنید. هیچ وقت بچه‌ها از پایین شروع نکنید باز کردن. خیلی با احتیاط هم بالای کار باز کنید که چون حجم موها زیاده موها رو یه موقع قیچی نزنید. خب ببینید از بالا به همون ترتیبی که پیچیدم شروع به باز کردن میکنم. به این شکل. خب من این 4 تا دسته رو بچه‌ها آماده کردم، از شلنگام جدا کردم و میخوام یکیش رو 5 گرم از هم جدا کنم تا شما روش جدا کردنش رو ببینید. خب من یکی از دسته ها رو جدا میکنم. قبل از اینکه شما اصلا کار خاصی روی این مو انجام بدید، اول بیاید 1 سانت پایین موهاتون رو قیچی کنید. چرا؟ چون بچه‌ها این تارای نازک آخر کار موقع تار کردن تو هم گیر میکنه و خراب میشه کارتون، وز میشه. پس 1 سانت همون قدری که مشخصه، یه مقدار وزه و فرش هم خیلی خوشحالت نیست، اونجا رو ما قیچی میکنیم. ببینید حالا میام قسمت بالای کار راحت 2 تا دسته من از هم باز میشه. پس میام این 2 تا دسته رو از هم جدا میکنم. ببینید به این شکل. و حالا میام این قسمت بالای کار رو باز میکنم. هر چقدر شما اون موقعی که بهتون گفتم کرم مو بزنید، کرم موتون رو بهتر زده باشید، درست توی مو پخش کرده باشید، الان کارتون وز نمیشه. شاید بچه‌ها تارهای مو از هم جدا بشه مثل این قسمت پایین موی من، اما وز نمیشه و اون حالت خودش رو از دست نمیده. حالا ببینید زمانی که نخا رو بپیچم این دسته ها از هم جدا میشن. الان این یکی از دسته های منه که کامل جدا شد. میکشم و از موهام جدا میکنم. میبینید؟ دوباره این کاموا رو میچرخونم تا به دسته بعدی برسم. ببینید این میشه دسته بعدی. دوباره میکشم و راحت جدا میشه. ببینید دوباره این کاموا رو میچرخونم تا به دسته بعدی برسم. پس دیدید به همین راحتی کاموای شما دسته هاش از هم باز میشه بدون اینکه کوچکترین وزی داشته باشه. حالا اگر شما کل دسته هاتون رو یک جا میچرخوندین دور نخ، الان جدا کردنش خیلی براتون سخت بود.
ببینید و این هم دسته آخر. پس به همین تعویضی شما باید کارتون رو از همدیگه باز بکنید. حالا این مرحله چون موهای من هنوز یک مقدار نم داره، ترجیح من اینه که آویزونش نکنید. یعنی اجازه بدید روی یک سطح صاف خشک بشه کامل و بعد اگر میخواید آویزونش بکنید. حالا من اون دسته های بعدی رو هم باز میکنم و کاملش رو بهتون نشون میدم و یه سری نکته اون موقع بهتون میگم. خب این میشه نتیجه آفروهایی که ما درست کردیم و همونطوری که میبینید اجازه میدم کامل خنک بشه و بعد آویزونش میکنم که حالا آویزون شده و خنک شدهش رو هم براتون فیلم میگیرم و توی همین ویدیو میذارم. اما یه نکته‌ای بهتون بگم، ببینید اگر موقع باز شدن دیدید اینجوری موها داره از هم جدا میشه، حالا نمیدونم چقدر تو ویدیو مشخصه، ببینید الان یکی از دسته های من موها چند تا از توش در اومده. حالا چیکار کنم؟ اون آفرو رو بذارم کنار، برم اتو بکشم لختش کنم دوباره فرش کنم؟ نه بچه‌ها، اصلا احتیاجی نیست. شما در هر صورت موقع نصب این مو رو قراره تارتارش بکنید. پس اگر حالا یه دستتون یا دو تا دستتون اینجوری مو از توش در اومد هیچ اشکالی نداره. فقط اجازه ندید که وز بشه و سعی کنید آروم باهاش کار کنید و سریع اگر قراره برای فروش بذاریدش داخل یه پلاستیک و اگر قراره که توی سالنتون باشه روی استندتون آویزونش بکنید. و نکته بعدی، اگر موقع باز کردن این کانواهای بالای کارتون احساس کردید چند تا تار مو توی این کانواها گیر کرده و داره کشیده میشه، اصلاً نکشیدش. چون مو رو بکشید از تمام این فرای مو کشیده میشه و کل اون دستتون رو خراب میکنه. پس چیکار کنید؟ سریع اون چند تا تار رو با قیچی کوچیک قیچی بزنید که جدا بشه از کارتون. حالا بعدن موقع نصب اون چند تا تار در میاد، حالا اون ادامش که پایین موه جدا میشه و در میاد. احتیاجی نیست شما بخواید الان بکشید و جداش کنید چون کارتون رو خراب میکنه و وز میکنه و ظاهر کارتون رو از بین میبره. پس این هم شد نتیجه آفرو ما. ویدیوش رو الان براتون میذارم. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید، از این آموزش هم لذت برده باشید. اگر این سبک از ویدیوها رو میپسندید خوشحال میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن کانالمون از این کانال حمایت کنید. مرسی از نگاه زیبا.